80 سازمان اسلامی در بریتانیا از راه اندازی یک ائتلاف جدید برای مقابله با تشدید اسلام حراسی در این کشور پس از حملات خشونت آمیز حامیان راست افراطی علیه مسلمان خبر دادند. همکارم در گزارش خود به واکاوی این موضوع پرداخته که با هم می‌بینیم. در یک کنفرانس مطبوعاتی که در لندن برگزار شد، نمایندگان 80 گروه اسلامی از راه اندازی یک ائتلاف جدید برای مقابله با تشدید اسلام حراسی در این کشور خبر دادند. در بیانیه‌ای که به نمایندگی از 80 سازمان اسلامی و شخصیت‌های برجسته جوامع مسلمان قرائت شد، از دولت بریتانیا خواسته شد تا گام‌های قاطعی برای مقابله با ظهور پدیده اسلام حراسی در جامعه بریتانیا بردارد. به تازگی حملات برخی از افراد منتسب به جناح راست افراطی باعث شورش‌های گسترده‌ای در بریتانیا شده و در تعدادی از شهرهای انگلیس و ایرلند شمالی گسترش یافته و منجر به افزایش نگرانی در جوامع اسلامی شده است. در بیانیه این ائتلاف آمده است با توجه به شورش‌های اخیر جناح راست افراطی 80 سازمان اسلامی و رهبران جامعه مسلمانان گرد هم آمدند تا از دولت خواستار اقدام فوری و محکم برای مقابله با تهدید فزاینده اسلام حراسی به دلیل افزایش نگران کننده نفرت و خشونت علیه مسلمانان شوند. این ائتلاف تشدید و افزایش این حملات را نشان دهنده خطر عادی سازی اسلام حراسی در جامعه بریتانیا ارزیابی نموده است. این گروه سه خواسته اساسی را به دولت بریتانیا ارائه نموده که در ابتدا باز تعریف اسلام حراسی را با هدف ارسال پیامی روشن به جامعه مبنی بر عدم تحمل اسلام حراسی در بریتانیا و تجدید نظر در تعریف قبلی که توسط کمیته‌ای در پارلمان بریتانیا پیشنهاد شده بود را بدون تأخیر خواستار شده است. این گروه همچنین خواستار بازبینی مستقل فعالیت‌های جناح راست افراطی با تمرکز بر نقش رسانه‌های اجتماعی و رسانه‌های اصلی در گسترش نفرت و ترویج اسلام حراسی شد و در نهایت این بیانیه از دولت بریتانیا خواست که مستقیماً با جوامع مسلمانان از طریق نمایندگان قانونی آنها به ویژه شورای مسلمانان بریتانیا تعامل داشته باشد. نکته قابل توجه این است که دولت‌های بریتانیا از گذشته تا کنون علی‌رغم تغییراتی که در سال‌های اخیر در رهبری شورای مسلمانان بریتانیا ایجاد شده از برقراری ارتباط با این شورا اجتناب کردند. دولت قبلی به رهبری حزب محافظه‌کار نیز با این استدلال که تعریف پیشنهادی آزادی بیان را محدود می‌کند از پذیرش تعریفی از اسلام حراسی خودداری کردند، در حالی که به دنبال یافتن یک تعریف قابل اجرا بودند. این ابتکار با اعلام راه اندازی ائتلافی با مشارکت 80 سازمان اسلامی به عنوان پاسخی مستقیم به شورش هایی است که جناح راست افراطی در بریتانیا به راه انداخته و مسلمانان و مساجد آنها را علاوه بر اقلیت ها به طور کلی مهاجران هدف قرار داده است. برای صحبت بیشتر در این خصوص آقای دکتر حسین علیزاده، کارشناس مسائل سیاسی و امور بین الملل از لندن همراه ما هستند. سلام و عرض ادب دارم خدمتتون. آقای دکتر علیزاده، به نظر شما تشکیل این ائتلاف گروه‌های اسلامی در بریتانیا تا چه حد میتواند در مقابله با اسلام حراسی مؤثر باشد؟ خب ابتدا توجه داشته باشیم که ریشه اسلام حراسی برمیگرده به راست افراطی که نه فقط در بریتانیا بلکه در سرتاسر اروپا ظهور و بروز پیدا کردن، در بعضی کشورها قدرت رو به دست گرفتن. اینها دو هدف اصلی دارن، یکی مخالفت با مهاجرت های از کشورهای دیگه، یعنی مخالف مهاجرین هستن، و دوم هم با اسلام به عنوان دین غیر اروپایی برخورد میکنن. حال در حال اینکه الان شما در
در انگلستان مثلا جمعیتی بالغ بر 5 میلیون مسلمان دارید، در فرانسه همچنین 5 میلیون مسلمان دارید. و همینطور که در گزارش بود اشاره شد، در ماه‌های اخیر حمله شده بود به مراکز مسلمان‌ها. میخوام بگم از همه اینا نتیجه گیری باید کرد که یک راست افرادی شدیدی به سر کار آمده. این 80 گروه مسلمانی که آمدن و این بیانیه رو دادن، در واقع از وضعیت وخیمی که در ماه‌های اخیر شاهد بودن بسیار نگران هستند. یعنی اگر که کنترلی رو وضعیت ایجاد نشه، دور بعدی تنش‌هایی که ایجاد خواهد شد حتماً گسترده‌تر و حتماً خونین‌تر خواهد بود. و دولت کارگری هم که الان سر قدرت آمده عموماً منعطف‌تر هستش از دولت محافظه‌کاری که دولت رو از دست داده. بنابراین زمان مناسبی رو انتخاب کردن، لحن خوبی رو انتخاب کردن، پیشنهادی دادن که یک باز تعریفی بشه از مفهوم اسلام حراسی. و البته من تصور نمی‌کنم که این پیشنهاد الان به فوریت مورد قبول قرار بگیره، به فوریت به اجرا گذاشته بشه. اما اینکه بنای چنین پیشنهادی رو گذاشتن بنای بسیار درستی هست، چون مسئله افرادگرایی علیه اقلیت‌ها و ادیان اگر محدود نشود، همه اقلیت‌ها و همه ادیان رو هم شامل می‌شود. مسئله این نیست که فقط علیه مسلمان‌ها مثلا این تظاهرات و قتل و غارت انجام شه، علیه یهودی‌ها هم می‌تواند اتفاق بیفته، علیه هر مذهب دیگه. بنابراین اقدام بسیار درستی است، ولی پیش‌بینی من این هستش که به نتیجه رساندن اون زمانبر و طولانی خواهد. بله، سپاسگزارم از شما دکتر حسین علیزاده، کارشناس مسائل سیاسی و امور بین‌الملل از لندن.